روز بخیر بیننده عزیز. سرخط خبرهاست از استودیوی مرکزی رادیوی آزادی. رستم اشورов فردی که در مولدووا کشته شد با مادرش جزئیات ربودن بانکدار و قتل 2 نفر در کیشینیوف را نقل کرده است. قرب روبل روسی به طور بی سابقه در 15 ماه اخیر پایین آمد. به محبوس تاجیک در یکاترینبورگ اجازه ندادند در مراسم دفن فرزندش شرکت کند و بازداشت 10 عضو حزب مخالف در قرقیزستان با اتهام آمادگی به تبادلات دولتی چندی از خبرهای برنامه است. در شبکه‌های اجتماعی نواری نشر شده است که به گفته ناشرانش آخرین گفتگوی تلفنی رستم اشورов با مادرش است پیش از کشته شدنش در فرودگاه کیشینیوف. این شهروند تاجیکستان روز 3 ایول در فرودگاه پایتخت مولدووا با گمان قتل 2 مأمور امنیتی فرودگاه از طرف پلیس کشته شد. در این ویدیو رستم اشورov با مادر گریانش وضع خود را میگوید و جسدی را در فرش فرودگاه نشان میدهد و میگوید 2 کس را کشته است و در نزد گذرگاه گمرکی فرودگاه است. در نوار اشورov همچنین با مادرش میگوید که در ربودن شهرت اسمتاللویف معاون رئیس آریان بانک دست داشت. با گفته وی هدف ربایندگان به دست آوردن مبلغ‌های اسمتاللویف بوده است، اما در نتیجه علت‌وکوب سختی دلشاد سعید مرادوف به هلاکت رسیده است و این سبب فرار ربایندگان گشته است. مقامات تاجیکستان هنوز این ویدیو را شرح ندادند. باید بگویم که شکل پوره این ویدیو از طرف کاربر به رادیوی آزادی هم فرستاده شده است. بیننده عزیز، همکاران ما سعی دارند درباره ویدیو و خانواده رستم اشورov اطلاعی بیشتر به دست بیارند و تلاش میکنیم گزارش آنها را پس از 4 ساعت در برنامه تحلیلی و خبری اخبار آزادی پخش کنیم. روز 6 ایول قرب روبل روسی در مقایسه با دلار به حد پایین آمد که در 15 ماه گذشته دیده نشده است. در این روز 1 دلار آمریکایی به 93 روبل روسی برابر شد. هرچند در دوام روز ارزش روبل اندکی بالا رفت. آشوب نافرجام یوگنی پریگوژن با گروهش واگنر و طلبات زیاد به ارز خارجی در روسیه سبب پایین رفتن قرب روبل شده است. دمیتری پیسکوف سخنگوی رئیس جمهوری روسیه گفته است که این گونه پایین روی در گذشته هم مشاهده شده است و ارزش روبل با گذشتن اندک وقت جایش را گرفته است. پایین و بالا رفتن قیمت روبل یکی از موضوعهای مهم برای صدها هزار مهاجر تاجیک است که در روسیه کار میکنند. یکی از آنها از جمله در کانال آزادی ویدیو نوشته است که بنابر پایین آمدن قرب روبل ناچار است دیرتر زن بگیرد. بعد کمتر از 1 ماه دیگر مهلت برهمدهی تاجپروم بانک به آخر میرسد. در گذشته دادگاه چند مرتبه به مسئولان موقت بانک مهلت داده بودند که مشکل مشتریان را حل کنند. این بانک سال 2017 مفلس اعلان شد، اما مقامات تا حال نتوانستند آن را پرره ببندند. مدیر مخصوص بانک روز پنجشنبه 6 ایول در یک ملاقات با مشتریان وعده داد که بار دیگر از دادگاه درخواست میکند تا مهلت برهمدهی بانک تمدید کرده شود. چون و چرای این موضوع در گزارش در برنامه اخبار تحلیلی و خبری آزادی پیشنهاد شما می شود و حتما برنامه را 4 ساعت بعد تماشا کنید. با خوجانوبیدین بابیف محبوس تاجیک و پدری دلیر بابیف طفلی که مرگش در یکاترینبورگ پرسر و صدا شد اجازه ندادند در مراسم به خاکسپاری پسرش شرکت کند. دلیر بابیف 6 ساله روز 5 ایول در آرامگاه در نزدیکی یکاترینبورگ دفن کرده شد. خوجانوبیدین بابیف از مقامات روسیه خواسته بود برایش اجازه دهند که در مراسم دفن پسر 6 ساله‌اش شرکت کند. مراسم ویدو با طفل مهاجر تاجیک در مسجد ابوحنیفه یکاترینبورگ برگزار شد. ده‌ها شهروند روسیه هم برای اظهار همدردی و ویدو با طفل به این مراسم آمدند. جسد دلیر بابیف را در آخر ماه ایون امسال از یک گاراژ در شهر یکاترینبورگ یافتند. مقامات این کشور گفتند کودک هنوز 6 ماه پیش کشته شده است و در مرگ او پرستار یا مادرخواندش را گمانبر دانسته بازداشت کردند. پس از زندانی شدن پدرش مقامات مادر بیولوژی این کودک را که روس بوده است به دلیل میزدگی از حق مادری محروم کرده طفل را به پرستاری یک عائله در یکاترینبورگ داده بود.
مقامات انتظامی قرقیزستان میگویند 10 عضو حزب اصلی مخالف دولت را با اتهام آمادگی به تبدلات دولتی دستگیر کردند. کمیته امنیتی ملی روز 6 ایول با نشر یک بیانیه رسمی گفت اعضای حزب بوتون پنهانی به آشوب و بی‌ثباتی وسیع مقیاس آمادگی می‌گرفتند تا تبدلات انجام دهند. اداخان مدومعرف رئیس حزب بوتون بازداشت‌ها را تعقیب برای عقیده‌های سیاسی نامید و گفت حکومت فعلی تمام قرقیزهای فعال را که اندیشه خود را دارند می‌خواهد بترسانند. بر ضد خود اداخان مدومعرف را مقامات امنیتی قرقیزستان برای امضای یک سازشنامه مرزی با تاجیکستان در سال 2009 پرونده باز کرده است. و اینجا قرب ارزی خارجی رو میگویم چیزی که هر روز درباره شما از ما میپرسید. تبریک گفتیم پایین روی قرب روبل ادامه دارد. بانک ملی تاجیکستان برای 7 ایول قرب 1000 روبل روسی را 119 سومانی تعیین کرده است. $100 آمریکایی به 1092 سومانی و 100 یورو 1184 سومانی برابر است. قرب ارزی خارجی میتواند در بانک‌های تجارتی اندکی فرق کند. برنامه را به پایان میبریم. بیننده عزیز 4 ساعت بعد در برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی به صحبت شما برمیگردیم. تا اون وقت خدا نگهدار.